Anna the babysitter. آنا پرستار بچه. Since her parents got a divorce, Anna has had to help her mother. از وقتی که پدر مادرش طلاق گرفته بودن، آنا باید به مادرش کمک میکرد. In her mother's absence, Anna takes care of Grace, the baby. در غیاب مادرش، آنا از خواهر کوچکترش گریس مواظبت میکرد. At first, Anna thought it was an easy job. در اول آنا فکر میکرد که کار آسانی است، مراقبت از بچه. One afternoon, Anna played with Grace. She meowed like a cat, and Grace imitated her. یه بعد از ظهر آنا با گریس بازی میکرد و ادای گربه رو در میورد و میو میکرد و گریس هم ادای اونو در میورد و از او تقلید میکرد. In fact, Grace reproduced every sound that Anna made. در واقع گریس هر صدایی که آنا در میورد رو دوباره در میورد یا تقلید میکرد. She took her sister outside. She put Grace in the wagon, but there was nowhere for them to go. So they went back inside. او خواهرش رو برد بیرون، اونو داخل عرابش قرار داد، اما جایی نبود که ببردش، پس برگشتن داخل خانه. Anna put the infant on the floor and went into her room. آنا نوزاد رو روی کف اتاق گذاشت و رفت به داخل اتاقش. But when she came back, Grace had vanished. اما وقتی برگشت، گریس ناپدید شده بود. Anna looked everywhere, but she could not find her sister. آنا هر جا رو گشت که اونو پیدا کنه، بعد اونو نمیتونست خواهر کوچیکش رو پیدا کنه. Maybe the baby had been kidnapped. Where are you? Anna called aloud. شاید بچه رو دزدیدن. کجایی آنا؟ فریاد کشید. آنا فریاد کشید، کجایی؟ The situation was becoming urgent. She wanted to call her mom, but she didn't want her to think Anna couldn't do the job. وضعیت خیلی اضطراری شده بود. او خواست زنگ بزنه به مادرش، اما او فکر کرد اگر که زنگ بزنه مادرش، مادرش فکر میکنه که او از عهده این کار بر نمیاد. Anna sat down. What was she going to do? آنا نشست و چه کار میتونست بکنه؟ But then Anna heard something. It was coming from her room. اما سپس آنا صدایی رو شنید، از اتاقش میومد. Grace? She got down on her knees and looked under the bed. او روی زانو شد و زیر تخت خواب رو نگاه کرد. She could see Grace's bald head. او میتونست سر کچل گریس رو ببینه. Grace had followed Anna into her room and crept under the bed. گریس او رو دنبال کرده بود در اتاق آنا و چهار دست و پا رفته بود زیر تخت خواب. Crept گذشته کریپ. What a relief! Anna cried. آخیش، خیالم راحت شد، آنا فریاد کشید. She picked up her sister and patted her on the head. او خواهرش رو گرفت و یه ضربه کوچیکی تو سرش زد، یه نوازشی روی سرش کرد. Her head was soft and had no wrinkles. سرش خیلی صاف و نرم بود و هیچ چروکی وجود نداشت، چروکی در سرش وجود نداشت. Grace was sucking on a thumb and looked tired. گریس ناخن شستش رو میمکید و به نظر خسته میومد. So Anna wrapped her in a blanket and sang rhymes for her. بنابراین آنا او رو دور پتوش پیچید و یک قافیه یا یک آواز براش خوند. یه بیت. Then she put Grace in bed for a nap. و بعد گذاشت گریس تو تخت خوابش تا یه چشم یا یه چرک بخوابه. After that afternoon, Anna knew that taking care of Grace was not an easy job. It takes a lot of work to take care of a baby. بعد از اون بعد از ظهر آنا فهمید که مراقبت از گریس کار آسانی نبوده است و کار خیلی دشوار و بسیار سختی است، مراقبت از یک نوزاد.